مالک خونه بودن بعد از پدر بزرگوارشون، تنها وارث بودن و مالک بودن، همش مالشون بود. خب این القاب به لحاظ مناسباته، چون بنا نبوده در ایام غیبت صغرا حضرت فرمودن صریحاً گفته نشه و الا لوقع طلب، چون دشمن دنبال این بوده که وارث و فرزند امام عسکری علیه السلام رو پیدا کنه بکشه. و اگر کسی ذکر میکرد و اینا دنبال میکردن، شیعه ها را اذیت میکردن تا پیدا کنن حضرت. لذا روایت داره که نیارید اسم حضرت را و الا دشمنا دنبال میکنن. و لذا با کنایه میگفتن صاحب دارم یکیش